به نظر من این قانون جدید دسترسی و انتشار آزادانه اطلاعات علیرغم همه محدودیت‌ها و اشکالات و ضعف‌هایی که داره یک فرصت بسیار خوبیه برای شهروندان عادی، برای اینکه اطلاعات مربوط به زندگی خودشون، فضای اطرافشون، شهرشون و هر چیز دیگه‌ای که بهش علاقه‌مندن بدونن بهش دسترسی پیدا کنن. برای روزنامه‌نگارا که به عنوان کسایی که کار اصلیشون انتشار اطلاعات هست، تا الان با موانع خیلی زیادی مواجه بودن برای دسترسی به اطلاعات، الان این قانون یه راهی رو میذاره برای اینکه بتونن از مسئولان و ادارات و نهادهای مختلف اطلاعات که لازم دارن برای گزارشاشون، برای خبرشون کسب کنن و همینطور برای فعالان مدنی در حوزه‌های مختلف که متناسب با حوزه کارشون سوالاتی رو که دارن از مسئولین بپرسن و اطلاعاتی که لازم دارن جمع کنن. همینطور برای محققان و کسایی که کار دانشگاهی میکنن یا خارج از دانشگاه کار تحقیقی میکنن، به دلیل اینکه اصولاً در ایران دسترسی به اطلاعات همواره بسیار سخت بوده و همیشه حتی کسایی که کار دانشگاهی میکردن و محققان به راحتی نمیتونستن به بسیاری از اطلاعات حوزه خودشون دسترسی پیدا کنن. من الان اینو نمیگم که حالا با تصویب این قانون و شروع به اجراش یک دفعه همه اطلاعات در اختیار همه قرار گرفته، ولی فکر میکنم که این قانون این ابزار رو به دست شهروندان و همینطور روزنامه‌نگاران، فعالان و محققین میده برای اینکه آسونتر به اطلاعاتی که میخوان دسترسی پیدا کنن و بتونن اون رو منتشر بکنن. همینطور به نظر من این قانون ابزار خوبیه برای اینکه اون دسته از مسئولان یا نهادهای دولتی یا غیر دولتی که دارن خدمات عمومی میدن و شامل این قانون میشن رو که حاضر نیستن اطلاعات رو در اختیار شهروندان قرار بدن بشه شناسایی کرد و بشه اونها رو پاسخگو کرد. به نظر من همونقدر که مهمه که هر کسی تو هر جایی تو این جامعه زندگی میکنه از این قانون استفاده کنه، همونقدر هم مهمه که موانع اجرای این قانون شناسایی بشه و در واقع اقلن از روش‌هایی که در این قانون هست و روش‌هایی که در قوانین دیگه هست شکایت انجام بشه از مواردی که مسئولین حاضر نشدن که اطلاعات رو بدن. بسیار مهم هست که تا جایی که میشه از همه ابزارهای اطلاع رسانی استفاده بشه، به خصوص رسانه‌های جریان اصلی درباره این قانون صحبت کنن و به دلیل اینکه من فکر می‌کنم هنوز بسیاری از مردم بیشتر جمعیت ایران و نه فقط آدمای عادی بلکه قشر روزنامه‌نگار، وکلا، محققین و همینطور فعالان مدنی اصلا اطلاعی ندارن که این قانون تصویب شده و اجرایی شده و به راحتی با چند تا کلیک ساده میتونن که سوالاشون از هر مقامی، از بخشداری فلان بخش کوچیک در فلان استان محروم گرفته تا شهرداری تهران بزرگ بپرسن و اون مقام یا اون اداره وظیفه داره در عرض 10 روز به اونا جواب بده و اگه جواب نده یا ادعا کنه که جواب نمیده چون اطلاعات محرمانه است یا دلایل دیگه، میشه از این خودداری از پاسخ دادن هم شکایت کرد. من فکر میکنم با توجه به شناختی که هممون از جامعه ایران و از ساختار سیاسی ایران و از میزان مقاومت در بدنه تصمیم گیری و حکومتی ایران داریم که در مقابل دادن اطلاعات چقدر میزان مقاومت بالاه و اساساً این فرهنگ وجود نداره که اطلاعات امری نیست که متعلق به فلان مدیر یا فلان مسئول باشه، اطلاعات امریه یا در واقع چیزی هست مربوط به کل جامعه و کل جامعه باید ازش باخبر بشه. بنابراین با شناختی که ما از این ساختار داریم قطعا میزان مقاومت در بین نهادهای مختلف برای اجرای این قانون بالاه، اما از اون طرف این قانون وجود داره. همونطور که گفتم با چند تا کلیک ساده میتونی هر سوالی رو بپرسی و اون مسئول موظف جواب بده. بنابراین اینکه تا چه میزان این قانون اجرایی بشه و مفید و مؤثر باشه و بتونه اطلاعات رو هرچه بیشتر
عمومی بکنه و در اختیار بقیه جامعه قرار بده، خیلی بستگی داره به اینکه شهروندان ازش استفاده کنن. فقط شهروندانن که میتونن با فشار آوردن از طریق مکانیزمی که وجود داره و به وجود اومده به نهادهای مختلف این فضا رو باز کنن و اگه شهروندان از این قانون استفاده نکنن یا اونقدر زیاد استفاده نکنن و استفاده ازش خیلی محدود بشه در دسته یه عده خاصی که میدونن یا آگاهی دارن، در نهایت عملا هیچ فایده‌ای نخواهد داشت تصویب این قانون و حتی اون پلتفرم و مکانیزم هایی که ایجاد شده براش. برای من فکر میکنم که مهمترین چیز اینه که رسانه ها اطلاع رسانی کنن راجع به وجود این قانون و شهروندان تا میتونن ازش استفاده بکنن برای اینکه بتونن فضا رو باز کنن در نهادهای مختلف دولتی و حکومتی برای پاسخگویی بیشتر.